امروز خیلی دیرم شده. من که چند بار صداتون زدم اما خودتون بیدار نمیشدید. خب چطور بیدار میشدم؟ دیشب تا نصف شب داشتی با پسر عزیزت درس کار میکردی. به این فکر نمی کنی که شوهرت قراره سر کار بره؟ بچه امتحان داشت. منم هر روز امتحان دارم با این دیر رفتنم. هر روز رئیس توبیخم میکنه. میگه آقا رسولین چه وضعشه؟ الان وقت اومدنه. 100 تا تیکه بارم میکنه. حالا داری کجا میری؟ صبونه چیزی داری بخورم یا بازم باید گشنه برم؟ تو الان حاضر میکنم. شما به هم بگید امروز کتابای حمزه رو میارین؟ لا حول ولا قوت. گفتم وقتی که حقوق بگیرم کتاباشو میخرم. حمزه واقعا به کتاباش نیاز داره و هر روز ازم میپرسه. کتاباش 200-300 تا که نمیشه، 1700 تا قیمتشونه. حالا اینو از کجا آوردی؟ اون لباسی که میخواستم بخرم پول اونه، حالا بعدن میخرم. چرا نخریدی؟ واسه اون کاری که بهت پول دادم حتما باید انجامش میدادی. چطور میخریدم؟ اصلا میشه از خونه بیام بیرون فرصتشو پیدا میکنم؟ حالا بیاین من صبحونتون رو حاضر کنم. نه خیلی لازم نکرده. بیرون یه چیزی میخورم. شما بیاین 2 دقیقه‌ای حاضر میشه. گفتم لازم نکرده. الان زود آمادش میکنم، شما بیاید. گفتم لازم نیست حاضر کنی. حاضر کردی خودت بخور، من میرم. مامان کجاست؟ حتما دستشویی. خدا نگهدار حرفمو مامان. که بشنوید. داروهای مامان تموم شده. مگه 1000 بار بهت نگفتم وقتی که دارم میرم بیرون بهم نگو فلان چیزو چیز بخر. خاصی که نمیخوام، فقط این داروهای مامانه که بهتون میدم یادتون نره. مگه حافظم ضعیفه؟ یادم میمونه دیگه. خداحافظ. هنوزم درد داری دمه؟ منظورت از هنوزم چیه؟ فکر کردی دارم دروغ میگم؟ ها؟ منظورم این نبود عمه جان. من منظورتو خیلی خوب میفهمم. خداوند بزرگ به هم دختر نداد. منو محتاج این عروسا کرد. صبر کن دختر، اون چایی دیگه سرد شده. اینو ببین، من برات چای داغ آوردم با نون گرم. ممنونم صوفیا جان. تشکر واسه چیه؟ من که میتونم از صبح چه درد سرایی داشتی. عمه خوابیده؟ ظاهرا آره، واسه همین اینجا. والا عمم از عمد این کارا رو میکنه. یواشتر. الان که خوابیده. توی خواب گوشاش تیزتر از همیشه هم میشه. از این نون گرم باید بخوری. دیگه لازم نیست بخورم. الان وقت ناهار شده بابا. ای بابا، تو هم که همیشه از صبحونت میمونی. اینو که تو میگی. در حالی که عمه فکر میکنه ما جز خوردن و خوابیدن کاری نمیکنیم. راستی مینا نیومده؟ اومده. اول صبحونش رو میخوره بعد کار میکنه. انگار عروس خونه است.
همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.